این وطن همچون بهار بخزان باشد مرا. این چنین ملک یگانه در جهان باشد مرا. بله درست گفتن. سلام علیکم سلام برادران عزیز. امروز در نزدی کوپریک خینگو هستیم. بچه های لبیابی قطی وخری کردیم. بچه های تیلا کار میکردگی. طرز کار کردن تیلا چخیل کار میکنن تیلا در طرف های ما، دیگر طرف ها نمیدونم، در طرف های ناحیه تلدره، ناحیه سنگبور، تلدره سابق، ناحیه سنگبور، جماعت سنگبور چخیل کار میکنن. چخیل که دیدیم سنگ بسیارای در جایی که سنگ بسیاره همجا میگن تیلا بسیارترای. هم خیلی جدا میکنن سنگا. کم از هم رفت بالای کوپرک سنگا جدا میکنن، در سطل میگیرن. انا همیجا بالای در بالای سیتکه میریزن. یک آدم دیگر دکه سنگ میکنه، یک کس به ایست آب ریختن میگیره. اینش هم سنوکی ساخته دستی خودشونه. ریگه میریزن. قم دورم بینش در بین قم تیلا هست. آب خطی میشوین ریگه. رکچوی مایده سنگوی مایده که از سیتکه میگذارن همراهی قم میگذارن با بالای نماد میرن. نماد از شینیلی سالداتی دوره سیوز تیار کردگی نچخلی که میبینیم. یک تا تنکه موندگیه که آب راست رفته همه را رشد راست و بالای نماد بگذارونه که تیلا نگذاره. در بین نماد کم کم بورا کردگیه که تیلا نگذارنه رو. این تیار کردگی ستیلای قمی نو علش میکنن، همیشه علش میکنن، با نوش میریزن. تیلا در هر جا هر خیل، در یک آب همین آب خینگو در هر جا هر خیل است. یگان 100 متر پایینتر میره دیگر خیل میشه، کمتر میشه، زیادتر میشه، ممکن که نیست. هست میگن خاک تنجای تیلای تو ساز داره، خاکی هست که تیلا را میشویه میبره. هم خیلی گپ خبرها بسیار دارن. ما کار کردگی نیستیم نمیدونیم. انا سیتکه را گرفت، ستنوک سوز کردگی ستنوک. انا این پایان قباتی پایانگیش 1 متر 60 سانتی متر درازه، بالاگیش سیتکه و دیگر و تنکش 60 در 60 سانتی متر. از در بالاش آب میریزه که با کمتر سنگ قمی دیگر باشه شتا برای تیلا میمونه اینجا. رو تماشا میکنیم هست تیلا در چشم هست یا نه. آب هم خوکوای صاف نیست، برای همین میگن که تیلا نمیبینی، محکم میشه اونه که نمیبینیش، کمترش میبینی که ما هم یاد دیدیم. انا همین یک پورای تیلا های با چشم دیار نیست، دیاره میشه، کاملا هم دیاره میبینیش. حاضرانه یک چخوری کندگیان، در چخوری سلفان موندگی، در بالای سلفان آب میریزن. آن همون نمادی گفتگی از شینل ساختگی را میارن در بالای همین گرفتن، در بالای همون آب میتکن و تیلا در درون همین آب با هفته بعد تکشان میشه و بعدی تکشان شدن میگیرن تازه میکنن. تکیدنشون رو تماشا میکنیم چکل میتکن. نه همین خیلی در آب لط میکنه که تیلا باید با هفته باید درونی آب از بس که تیلا باز مینه تکشان میشه در تک میمونه. در بالای نمادم تیلا میچسبه، در بالای شینل بگیم، متریالش از شینل های. یک بار دیگر هم گفتیم آبی تکشان شدگی را در طبق تیلاشو گرفتن. اینه وجودش میگیرن میپرتون همین قدر آب میگیرن. نه این مردک این بچه ها خودشون معرفی کردن نخواستن، گفتن که نام ما بچه های لبیابی. ما هم بچه های لبیابی گفتیم. طرز شستن تیلا اینجا قریب 1 کیلو قم باید، تیلا قم و دیگر آهن انگیش دیگر سو بسیارن. ای بین همونو تیلا جلو کردن دکار گرفتن دکار. حاضر 40 سطیل رگ ریختن در برای گرفتن نمی قدر تیلا. 40 سطیل در یک نمد شستن، نمد تکیدن آوردن، تیلا را تازه کرده ایستاده است.
میبینیم چند کیلو تیلو میوه. کیلو کنم یا اینه که گرم امکان داره. تیلو هم بچهش میخره. دیده استیم که هست. کارشم کاری تینج، فقط کمتر خنکش لبی آب شمال داره، ممکن مزه بگریزه ده. این تیلوی قریب که تازه کردگی همون سیره باید همین زردی جدا کنن. جدا کرد دست شیشتگی میتونه. طبقش هم از چوب چرمق ساخته شدگی، تراشیده شدگی. این تیلو تازه جدا، تازه نه، ایره باز کسلته ده میسوزونه نه که تیلو های. نه همین تیلو 1 گرمش قریب 300 سومون در همین طرفای ما های. تیلوی کار کردگی امروزشون همگی در درون کروشکا امشخیلی میبینیم. یگان 2 گرم 3 گرم ممکن 2 گرم زیادتر باشه. خموندهش هم میشون در درون همین کروشکای سلطی دوره سیوز. تنج زحمت میکشینه که حلال باشه. حرکت کنن تینجای کم هم باشه در نزد خونه های دور نیست. ای وطن دور نیستن. عبید در خونه، بگه در خونه، شب در خونه. که خواستی میوی برگادری غمت نمیتیه، نشانیکا غمت نمیتیه. اسبابی که کار میکنن برای تیلو کندن در سنگای کلون جدا میکنن، رگ قنبه میگیرن. نه 3 برادر ازشتن یک چای کوات میکنن گفتن اما حرکت میکنیم میریم. سنوکشون همین 3 قسم میشه، یک تاش تنکه، سدکه و جوی نماد. اونشم نماد. قطعشون چای وردگیان یا طبق دیگر زپاست زونتی که اگر بارون نباره این طبق خیلی ترشدگی تازه تیج رشد کردگی. این هم برای آب ریختن. یک بخلش که دیگر رفتن مسترید کردن تینجای. ما در تگ کوپریک خینگویم حاضر. آوازی پای اسب با کوپریک گذشت. اینشم آب خینگو. آب خینگو بهارای صاف نیست، خوکواشتگی. همه او قریب خوکواشتگی. فقط سحری تا قریبی عبیده، تا نزدیکی عبیده، تا نزدیکی نیمروزی را صاف میمونه. در همین نزدیکی یک آسیاب دیدیم. آسیاب خیر راستی گپ شکسته و ایران شدگی. آسیاب آبی تعمیر کردگی نیست. خیلی بخشید. برای همین بارون، افتاو، شمال دیگر آسیاب چپا کردن. تعمیر نداره. لیکن تنج تماشا میکنی چیکار بگم، چیزای قدیما نابرامد نی. خوکم اومدگی جمع شدگی، دولش در جاش مثل موزه شدگی. جا دول، کوش، سنگ، نه سنگش بالاشتا 1-2 سانتیمتر لایه همش همیشه هست. این دول یک وقتا بسیار کار میکردن یوسیبو. این دولش همیای یک خوبچه، 2 خوبچه میبره، 3 خوبچه میبره. یک وقتا بسیار کار میکردن. وقتی که جنگی خان منصوص برادرکشی بود کو، بعد همون جنگ تو با خود اومدیم که حاضر شکرانه خدا، شکرانه دولت که سریع پریه راحت داریم. همه چی هست. باور کنید در همین دیه ها مردم مست شدگن. پیاز 1 کیلو، قند 1 کیلو، قندش گم نداره. اینه که پیاز کبودی دیگر زوره ای مگازین میخرن. یک بنچه 1 کیلو، نیم کیلو میخرن مثل که در شهر زندگی میکنن. های برادران عزیز بسیار گپ نمیزنیم. شمالای ما حرکت میکنیم میریم طرف خونه. شما هم زنده باشه. های ما فراموش نکنی، لایک فراموش نکنی. با دیگر یار رفیقتون پدلیسه
заҳматам бошад илтимос дастгирии шумо ҳаминай. дар навори мо бехатогӣ намешавад, хатогӣ боша пайш нагарде. дигар чӣ мегӯм? салом ба ҳама, аз номи ҳамаи подписчикҳо. зинда боше то боздид. Садои ная давомша гӯш кунед. Хайр.